پیش از مو زیاد چند سامانه بود تمام سوداش زیاد دمانه ترندینگ امسال یعنی بود 200 زیاد سوداش خو از اینا از 200 دن زیاد سوداش خو مردم زیاد خریده دیگه اینا مختلف دیزاین های دیگه اینا فول ختم شده ایناش ما بله سیل زدم 200 روپیه هر کس اگر مای آها خو اینا رنگش نموره بس نه استینلس استیل دروخان امسال مو کیلونه ورده پس نه سالم بده امسال مو ورده این دفعه کم پیشتل ورده قدی گاڑی اینا بلیش مارزان اینا چاینا والا بلیش دیگه پس نه سال مو کم گران سودا کده امسال بخی ارزانه بسیار خو دادا ای کیگا چند است बेंटो केक है 500 रुपये, क्रीमिल केक 600 रुपये, कोकोनट केक 200 रुपये. ईद हेम्पर पोजा सदा चोरी 400 चिमटम 2.5 خو دوستای گل اینا نامی چیزا است قیمتای از چی است داد ایناش 1200 ایناش بله ریزگو والا کشمیری بنگلز است بس ایناشی سیمپل والا کشمیری بنگلز است اینا بله ترند بزیشی امو اصلی امو کی مطلب اوریجینال والا ايش ني زو والا اینا است دیگه ایش ایندیان سیت والا ایناش بزنیل است خو نشمو ممكن ني كتوريشات داري خو فتوشات است بس دیگه جوزی مالتا است خو بس دمني فروتشات مو 12 ايتم من دختي جیسے سیو چیکو کیلا استرابیری شیر کریم بادام پسته کاجو وغیرہ کوپره همین تمام چیز میکس میشه بس فروتشات خوب مزدار ماین اول چمچه است مختلف دیزاین است بدیش هر کدام شي بخیر ان شاء الله هر کس ویلوگ شمسیل کدامات مو بخشش سپیشل رعایت منی شرکت کس ویلوگ شمو مطلب سکت نه هلو السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل علی محمد و علی محمد यार वेलकम बैक टू पार्ट 2 जन्नत गली टूर। तो यार अल्हम्दुलिल्लाह घर में सब कुछ जमा हो गया तो अब जा रहा हूँ जन्नत गली की तरफ वंस अगेन जन्नत गली का पार्ट 2 शूट करना है। फिर उसके बाद जाऊँगा भाई लोगों के पास स्टॉल में, वहाँ से फ्री होने के बाद कुछ देखूँगा सीन क्या बनेगा। तो लेट्स गो यार, वरना बहुत ज़्यादा रश हो जाएगा। तो इसी साथ आज रात का व्लॉग स्टार्ट कर देता हूँ। वेलकम बैक टू माई न्यू व्लॉग। خود دوستای گل رسیدید در جنت گلی که پیش اولین استال آماده از گلی والا. سلام علیکم. سلام علیکم و السلام. خوب بیرار؟ شکر شما خوبین بخیر. شکر بیرار. چی دارین بیرار؟ वो मुझे स्टॉली अंडरगारमेंट्स वगैरह दरे मर्दाना और जनाना अंडरगारमेंट्स मैंने सॉक्स वगैरह बनियान वगैरह माया कैप मुख्तलिफ वैरायटी सॉक्स हस्ता खो ये तना शवाई माय रोजा में जुबान ना ये अजमो कांस्टेंट हस्ता दिगा खो जे जन्नत गली बादाम हस्ता दिगा हाँ जन्नत गली बादाम हस्ता पेशम हस्ता बस स्पेशली द जन्नत गली बज़मीन दिगा शॉप था दे रास्ते का दिगा खो मतलब आम रोज कदी शवी माय रोजा वाला फर्क मेल मरेश या ना डिस्काउंट वगैरह बिल्कुल डिस्काउंट हस्ता द शवाई यानी रोजा और बराई ईद स्पेशल डिस्काउंट हस्ता दिगा तकरीबन वो हर प्रोडक्ट हो रहा एज 15 to 20% प्राइस डिस्काउंट खत्म दी हर प्रोडक्ट हो रहा खो دوستای گل پیش از ناستا جوراب وغیره لیریز والا هم است، جنس هم است و بانیان وغیره هر چی است، پرس وغیره هم است. فرهان پرسا قیمتش چند است بیرا؟ پرس از والت وغیره از 600 شروع میشه और تا پوزه صدر مور دیگه من کلچ وغیره من هند بیگ وغیره और बाकी दगीर از مود درون दुकान इंपोर्टेड प्रोडक्ट्स هم است इंपोर्टेड بیگا است और बाकी मैंने लोकल वाला هم است काफी वैरायटी است خو دوستای گل هم تکیوش کنین. نام دکان از ناستا العمران. بس دوستای گل do visit and enjoy your eid. دوستای گل رسیده پیش دیگه استال. سلام علیکم جوانا. وعلیکم سلام. خوبین بخیرین؟ الحمدلله. دوستا چی دارین شما؟ روز پیش از مو مالتا الوا گاجر خو گاجر هم است. چاٹ هم است. خو چاٹی سمبوسا والا؟ نه خو پیش از مو این جولریز وغیره هم است. خو جولریز وغیره هم است. کشمیری بنگلز نمیشه کم چیزا پیش مو است. پیش از مو زیاد چند سامانه بود تمام سوداش زیاد دمانه ترندینگ امسال یعنی بود 200 زیاد سوداش خو از اینا از 200 دن زیاد سوداش خو مردم زیاد خریده دیگه اینا مختلف دیزاین های دیگه اینا فول ختم شده ایناش ما بله سیل زدم 200 روپیه هر کس اگر مای خو اینا رنگش نموره بس نه استینلس استیل رنگش نموره دیگه جاره بنگال هم اگر درو مگو دنه د کارشیم
خو بس خو این مینا دیگه د پیش مو خو چندی میدین اینا را بنگال د پیش از مو فرق مو نه 6.5 بس اینایشی د 500 بس پورا تیارگدیشم باریک والایشی د 700 بس 900 8.5 رقم قیمت های پیش مو بس دیگه از تمام زیاد کی سوداش د منی پرفیوم اینی یارا یارا میل فیمیل فیمیل یونیفلیم زیاتره من میل استعمالونم فیمیل آها خو همینج کم یک تستر آها خو این مطلب خودون چون برند اشمو یا نشمو از بازار آورده از بازار آوردیم اول شروع خود لاهور خسته دیم بس بعد از بازار است آها خو چند است پرفیوم قیمت پرفیوم 1000 روپیه آخر شوای کم مونی مثلا خو دیسکاونت میدین بالکل خو دوستای گلم تکشنیدین بیجان گنا پرفیوم وغیرہ داره بنگلز وغیرہ داره کشمیری چوری وغیرہ است بس پاکیت پرفیوم است پیش از نه پاکیت پرفیوم هم زیاد بود تمام ختم شده آها یعنی پرفیوم فوق یار ازی پرسنلی خود استعمال کردم بسیار خوب خو بیجان جوزی مالچا گلاس چندی میدین 1.5 دیگه خو یک قسم دارین یا نه ریزا کچا گلاس است کچش هم است 200 خو کچش 200 و زلوا گاجر چند گاجر پکیت 200 خو پکیت 200 است خودون جم تیار نین یا از بازار میدین خانه خود مجرم خو خانه والا بسیار خوب صاف است نه خو چارت پلیت چند میدین اون سینگل دبل داره 1.5 است بس دبل خو منه دبل چی 200 موسم یا یک دانه یک سمبوسه بس سینگلش نیم دانه مایا آها خو صحیح بسیار خوب دوستای گلم تکشیدین بیجان گنا چیز داره چارت است جوس مالچا است و زی لبنان استایل چی بنگلز وغیرہ لیڈیز سامان تhank you برارای گل جور باش دوستای گل دسته پیش دیگه استال که نا متر گوشمونین که نا چاومین لایف چاومین درو تیارونه السلام علیکم واسید بھائی سلام علیکم ایدر بھائی خوبین بخیرین جان شکر شما خوبین بخیرین شکر دوایشم شکر بھائی جان چاومین دیگه آن چاومین چند قسم چاومین دارین یک قسم یا دو مو قسم یک قسم است می چیکن چاومین خو چیکن چاومین پلیت چند است برار از مو هاف شی د 1.5 میدی ای فول شی د 300 است خو امین خودون چوم تیار مونین درو دیگه آن تیار گرم خو گرم تیار مونین مطلب منیز نا گرگو بگی اسپایسی بس اسپایسی برایش تیار مونین آن کس کی نورمال بخای نورمال هم تیار نی اسپایسی بخای بس برایش اسپایسی تیار نی آها خو پلیری سینگل چی کنیم سر دبل چی 300 خو تنامیه دیگه پیشم نمی ایتم است از ما خو بسیار خوب دوستای گل ایناست از العمران شاپینگ سنتر کم زرتا تشکر واسید بھائی جور باشین او دوستای گل دسته پیش دیگه ټیبل سلام علیکم برار خوبین جان چم جوره بخیر شکر شما خوبین بخیر الحمدلله دوای شکر خو بیجان چی دارین شما یار از مو فی الحال برگر اور گولکپه البته چیپس هم داشتی بس چیپس کسته فی الحال دمای روزه فی الحال روک کرده از مای روزه بعد ان شاء الله دوباره استارت کنیم آها خو باز فردر کسته ان شاء الله چاٹ اور هر چیز نو آیتم ان شاء الله ایت قدم وره خو باز برگر چند قسم دارین یک از مو فی الحال شامیه چیکن شامی چلن داری بس ان شاء الله بعدن کسته زنگرم شروع مونی خو بخیر فی الحال رش است چر کی دمزی یک دنش بیلا رسیدگی نه سیم باز شامی چند است بیجان 200 اور 220 چلن داری آها خو 220 چی فرق است ونی فرق شی دمنش تخمه یک اسپیشال آن یک ساده یک ویداوت یک است زیاتره بس بغیر تخم خوش داره خو بسیار باز انډه والا برگر هم تیار مونی آن بالکل خو اونا 220 است خو مزید اسپیشال کا ډبل کباب یا ډبل انډه خو ایکسترا چارجز است گولکپی پلیٹ چند است پلیٹ سنگل 100 روپے اور ڈبل 200 فی الحال آها خو دوستای گل لمتر کی شنیدین بس بیجان شما مطلب جنت گلی بعدم شوای نه نظمو پرمننت ان شاء الله ټکانه خو پرمننت دوستای گل اینا از العمران شاپینگ سنटर کم زرتا امین جسا ریڈیوز نا اور دوستای گل لازمی وزٹ کن थैंक यू भाईजान जान شمجور باش थैंक यू خود دوستای گل ما اومده پیش دیگه استال که بیجان چی دارین از این کس کافی شیرچای چای ساوس یا
نمیشه دیگه. خب کافی کبی چند است؟ کافی کاسه کبی 2.5 روپیه. خب اسپیشال گولد کافی. خب کبی 2.5 روپیه گفتین؟ خب باز شیرچای کبی چند است؟ کبی 1.5 روپیه. مارکا شای هم است، چیزا هم است، شای هم است. آها خب بسیار خوب. باز شما تنها برای جنت گلی هی چیز کدین استال چی است یا نه زباده است؟ بخیر فلان برای امروز ما روزه از بالام کوشش کنی بخیر. شاید پیش ببریم کار. خب در کجا میزنین بخیر؟ از ما میشه جای زیرزمینی میشه. خب نام پلازا چی؟ احمد سنتر. احمد سنتر. خود دوستای گل از نه شاید از بعد احمد سنتر شونه بخیر. از ان شاء الله اینا کافی داره، مټکا ټی، بلیک ټی، گرین ټی وغیره داره اینا. ثانک یو ماما. دوستای گل دسته پیش نویان بی چی الاول؟ شکر شما خوبین؟ شکر برابر. الحمدلله. نویان بی چی دارین شما؟ یار از ما دیگه این گلگپه است. زیلالا زان. خب از زیلالا زوردین لالا فود. خب زبردست. دوستای گل هم تو کیوش میرین ایتم هم بسیار زیاد است. خب نویان بی پلیت چند است؟ یار مو میدی پلیتی 300 بس از مو چون که مطلب چیزی مواد زیاده انواع چقدر سبزی ساس موس کلوه نه آها بعض از لوکل کده مختلفه دیگه مزو بس خو شما مطلب مزو وجه سینگل دبل هم است نه امو یک پلیت است ده 300 خو من شي اشتنا میلی آها لیکن تیست فرق داره مردم شروع هم گفته که کم گیرانه بس که تیست کردن بس مطلب بزونا بعد گفتن واقعی تیست زی لوکل کده مختلفه آها خو دوستای گل شما مگر ممکن ترای کراو کنه خانه آباد بوری که یار دوستای گل ما شو خانه تا که گفته بودم کم کار بودم زوجه بسیار پس مو مینا لگا نه دوستای گل اینا است علیمران شاپینگ سنتر کم ضرورت دو ویزیت ثانک یو نویان بھائی تشکر زیاده جور باشین خوش باشین باین شما ترای کراو خانه آباد جور باشین دوستای گل آماده پیش مظهر بھائی سلام علیکم مظهر بھائی چی الاول وعلیکم سلام خوبین بخیر جان جوره الحمدلله شکر مظهر بھائی چی دارین شما یار پرفیوم آورده خب پاکیت پرفیوم دیگه خوب چاپچین والا تره خب دیگه کوالیتیش هم دو دانه آورده مردم فرمایش کرده خب اینا منیش اتر انداخته میشه نه اتره کدازی پرفیوم هم جور میشه مطلب بوره اونجی همو چیزش ملاو میشه آوشی نه جور مونه اتره دیگه پرفیوم جور میشه خب دیگه چی هست دیگه جدود والا پرفیوم دیگه برای بچهای دیزا خوب عینکا آورده آسان قیمت خب دیگه پستل آواز والا اون چرا والا باربی است رزگو کنانی زید نمو پستل دکار مویا بالکل این آواز والا همو خوب خوش منشره خب دیگه گو بچای کلانا همزو گنای کلان خوش داره چرا والا دیگه چرا والا بد میزنی بسیار احتیاط کنن که چیم نلگه که بالکل خدا نخواسته دیگه خوب نمنا گاڑی آورده دیگه پلیس والا خب پلیس فوجی والا آورده نه فوجی والا چند میدین مناسبه دیگه 200-300 روپیه او خاص گران نیه یا گنیش گران است که نه ریمونتی والا ایدو داره ریموت والا نه بس رنج زیاده کم پیش مو قدر از اول نه سال مزر بی یا نه پیش ای دویم سال ما خب پار سال نیم سال گو فرق کم ده منش یا نه نه نیم سال ماشاءالله خوب سیل میشه داره خب مطلب گرانی و ارزانی شی یا بیلنس برابر فیلال دیگه ارزش برابره خب دوستای گلم تک شنیدین اینا پیش احمد سنتر است دیگه بس دو ویزیت ثانک یو مظهر بھائی خانه آباد سلامت باشید تشکر دوستای گل آماده پیش حریف بھائی سلام علیکم و علیکم السلام خوب بخیر ایدرو خان جان شجار بخیر ایدرو خان این سال مو کیلونه ورده پس نه سالم بده امسالم ورده این دفعه کم پیشتل ورده قدی گاڑی اینا بلیش مارزان اینا چاینا والا بلیش دیگه پس نه سال مو کم گران سودا کده امسال بخی ارزانه د 300 روپیه ده پیشتلاش کم گران ماده اینام چاینا والا یعنی چیزا کلاشه اینا دانه بلیش مش 100 روپیه میدم ایناش 2000 روپیه کم ایناش کم گران ماده ایناش 1000 روپیه ایناش آخریش همون فاینالش 100 روپیه میدم یعنی خصوصا دیگه کم کاروبار داون شده زیاد قدر پس نه سال نمونده دیگه خب فرق کده کار فرق زیاد خب باز ایش یار ای فیوریت است ایش چطوری چرا والا یا آواز والا یا آواز والا اینا ارزان بلیش 400 روپیه خب اینا 400 دیگه سیل خیالیم نداره سیل نداره یک خب دوستای گل اینا استاد میشه پیش هیدری
कलर मैचिंग वाला دیگه باین تمام شم از پیشی عارف भाई بگیرین. थैंक यू عارف भाई. مهربانی. خود دوستای گل دسته پیش استرالیا یک داده خوب. السلام علیکم دادا. و علیکم السلام. خوبین بخیر دادا؟ شکر شما خوبی؟ الحمدلله الحمدلله. دادا چی دارین شما؟ ما بنتو کیک داره، کریم میلک کیک داره، اید همپر داره، چوری، چمچه اند کوکونات کیک است. آها خوب. ای کیکا مطلب ماشاءالله بسیار خوب شیسته. اینا را خودشون تیار دادا؟ اینا تمامش هوم مید است. آها خوب. باز شما گو پیج و غیرم دارین؟ ما پیج و غیرم داره. خوب. کسمت. خوب دادا. ای کیکا چند است؟ بنتو کیک 500 روپیه، کریم میلک کیک 300 روپیه، کوکونات کیک 200 روپیه. آها. اید همپر 1500، چوری 400، چمچم 2.5. آها خوب. دوستای گل اینا نامی چیز است؟ نام پیج از ناست. Do visit and subscribe. Sorry, follow. Thank you داده. Welcome. دوستای گل دسته پیش استرالیا یک دیگه بیرار. سلام علیکم. و علیکم سلام برار. ایدرو برار خوبین؟ بخیر. شکر. جان ماشم جور خیرات. شکر برار شما خوبین بخیرین؟ خدا را شکر الحمدلله دعای شما. خوش شکر برار. برار چی آوردین؟ برار اینه دیگه چوری آورده. امسال دیگه مشهور شدن کشمیری چوری مگه اینا را. پیشنه سالی نیلس والا اینا مشهور بود. امسال این ماده نو ماردن. بس دکترو دیگه دیوری نمجنا است برار. خوب. و چندی است برار اینا؟ اینا برار مختلفه. منه کشمیری از 1000 روپیه دارم تا 1500 روپیه. 1000 روپیه 1200 والا 1300 روپیه 1500 روپیه. آها. اینا فرق است منیش مطلب اینا منیز اینا مکھڑے زنا فرق مایا. اینا لینا انڈین کھڑا اینا گران برا. خو اینا چند والا ہے؟ ای 1500 روپیه. خو اینا 1500 است. بالکل. اینا لینی است اینی سیٹ که است برا شما نشو بدون 4 دانه کھڑا 1300 روپیه. چند؟ 1300. خو 4 دانه کھڑا. منیش मिलेगा 3 دانه کھڑا اینی این 1200 میشه برا. خو. باز 4 دانه کھڑے جی 1300 روپیه. بس 2 دانه کھڑا मिलेगा برا 1000 روپیه میشه. آها خو. بس بلدی ریزگو ما وردم کشمیری. کشمیری بلدی ریزگو اینا. خو. از 1 سال است در پیشم تا 5 سال را. از 1 سال کشمیری چوری دارم تا آخری را تا کلانا را. تمام شی است. خو. از ریزگو ده چند است برار؟ 500 روپیه. 500 روپیه. خو. 500 روپیه. خو. اینام منی فنسی مای مناش. اینام فنسی والا یا. اینام برار بلدی شما 1000 روپیه مایا. خو. شما را. اینام باز استیل چم خوب شی والا نه رنگ شی مورن نه دستار سیامونه. یه استیل فنسی والا خوب شی والا. اینی ریزگو والا اینام استیل. خو. صحیح برار بسیار گل. مندی چند است اینا؟ مندی 100 روپیه خانگی مندی اینا ما خودون مجورنی خینه والا یا. خودون مجورنی خودون مپیگنی تمام چیز شده. پورا د زیبیداری منه شک دنه کریم کل نه ای چیز خدا دی. آها خو. سای گلم تکشینیدین. تhank you براری گل. ویلکم برار جور باشین خوش آمدین. جور باش. دوستای گل دسته پیج دیگه سلام علیکم. و علیکم سلام ایدر بای چی احوالین؟ خوب بخیرین؟ الحمدلله. شکر. چی دارین برار؟ یار پیش از ما دیگه جوسا پانشته بس سویت کورن دیگه. پان خو میچا پان یا. میچا پان نشا والا نی دخترو دیگه برای دخترو ما نشا والا بیلی. خو بچه‌ام خوب نی نشا والا. نه. خو دوستای گلم تکشینیدین پیش از ناست फ्रेश जूस फ्रेश دیگه. میچا پان साथ में स्वीट कॉर्न. خو چند گلاس چند است برار؟ یار فریش است دیگه گلاس ایم کلان بس پرایس از نه 200 داشته. خو. بس 500 روپیه. بس اینایش مختلفه دیگه کپارش ته دیگه. در مطابق قب دیگه پرایس است دیگه. آها خو. بسیار خوب. باز می 3 ایتم است دیگه. 3 ایتم زده دیگه. خو تشکر بسیار زیاد خانه آباد. مهربانی. دوستای گل اینا استاد مش استرال از ناست پیشی. امی बिल्डिंग नाम چیه؟ बिल्डिंग دا خبر دیگه مال کریزی شیک دیگه. خو مطلب تا کافه کریزی شیک بس بالا منزل پیش هم زوی دیگه ما. خو. دوستای گل do visit
thank you سای گل آماده پیش دیگه ریدی سلام علیکم بیرار سلام علیکم برار خوبین جانشم جوره شکر شما خوبین بخیرین تشکر زنده باشین مهربانی شما خوبین جانشم جوره شکر الحمدلله بیرار چی هست پیشون از ما والا مزید چیه دیگه چوب استیک والا خب پوتیتو استیک هست خب دیگه چی دارین دیگه فی الحال همی خالیش بیلا دیگه دمزی رسیدگیش نه کم داره آها خب دیگه وقتا باز کابلی برگر و چیپس و همین چیزایا دیگه فی الحال تنها چیپ استیک والا خب دیگه ساده چیپس نیه خالی استیک والا دیگه فعلا استیک والا خالی ما روزا خب از بعد مطلب شما تناسب دشاوی جنت گلینی نزوبات ده کجاست ریدی شو از بعد در پیش وابدایم در پیش وابدا همین سر گلی او بازی کستنه خب دوستای گل اینا تنها نه صرف شاو مای روزا است اسرائیل بلکه از نازی شاو مای روزا بعد هم است در پیشی وابرا اینا امشاو دزی شاو مای روزا خالی برگر سوری چیپس و دان از بعد از نا برگر منتو است نه من تو بغل ما همسایه ما بازی بغل ما پرکی و دیگر خیلی اونجا پیدا میشه خب فود استریت یک حساب سر دوستای گل پوتیتو استیک والا دیگه تhank you بیرار ویلکم خود دوستای گل آماده پیش دیگه استال همون ترکیوش بینی شما چی دارین بیرار بیرار سر گلگپه است خب دوانشی آلو مینداختی شوله است تازه باز دیگه چکنی ماست والا است باز چکنی کشته والا است ونیزی هم کشته است هم پودینه است هم گشنیز است خب پلیت چند است بیرار پلیتی 100 روپیه است 1.5 است 200 است خب 100 ولای 6 دانه 100 ولایش 5 دانه ماه خب 5 دانه ماه باز 1.5 ولایش 1.5 ولایش می 6 دانه ماه خب بس 200 ولایش یک درجن خب دوستای گل اینا استاد روش پیشه دکان مولا نه پیش دکان مولا do visit and thank you بیرار دوستای گل آماده پیش استال یک دیگه داده رضا اینا رضا است اینا سلام علیکم داده سلام علیکم علیکم خوبین بخیرین داده شکر خوبی شکر داده چند است اینا اینا که است اینا ناو بیگم ده ناو دیزاین اینا 4000 است خب اینا سیل لگی اول 5000 بیال 4000 کدی بس اینا ناو دیزاین است اینا 1.5 است من از اینا رو کلر خودان شما خواستین کاستماایز کارت میدین شما رو چیز میتونین خب بس منش دیگه دیسکاونت مونین اگر آماده بس اینی رزا است کریستال بیگ اینا 2600 است خب یعنی دل والا است اینا 4000 است تمامش داده ببخشین تمام از هند میड است نه آنان خب بس این نام است اینا کی است 2500 است خب 2000 است مگر شما 2500 میلیارد کس آماده نه بس اینا 3000 است اینا نو دیزاین هم دکوریشی بس این یک ریز است نو دیزاین یکی است 1.5 است اینم دیسکاونت مونی بلشم بس یا پیش ما که چرس است خب شما اونلاین گو پیج و غیره هم دارین داره کارت است بودن دنامی اقرا علی برندز است کارت خو نشان بدین یک دنا دوستای گل مطلب بنا ترکشنیدین تمام شه هند میड است باز برای بسیار مهنت میشه باز سپورت شما لازمی که بس ضرورت داره اینا کارت از نار ما شما نشان میدم شما اینا لازمی حتما در اینستاگرام فالو کنین و شما کی گفتم که مطلب نه بالکل کستماایز تیار نه هر کس هر رنگ کی گفت این کارت نام اینستاگرام شما میه دیگه نه آنان خود سایگو لازمی دیگه thank you دادم سایگو آماده پیش دیگه استار سلام علیکم خوب جانشون جوره در بای الحمدلله بیرار چی دارین یار اینجا است ناچوزا مثال طور پر منیزی دیگه سلاد وغیرہ مایا بس دیگه گلگپه خب گلگپه پلیت چند میدین امی دیگه 1.5 میدیم خب من 1.5 چند نمای بیرا امو دادن اندازنی نو دادن خب بس 200 والا مستدکن 200 والایش نه دیگه اوش بیخی اوور میشه خب مطلب یک اپشن است پیش یک اپشن چرکی بالم بس گفتهش بعضی امای نداره دیگه نه بس همزو وجه موم دیگه زیاد نمیخوای بلی دیگه هم بوج باید خب بس ایناش چند میدین بیرار ایناش 1.5 صد خب 1.5 صد منیزی دیگه فهمیدیم سلاد وغیره میکس مونی بس دیگه چکنی مکنی وغیره مایا بس مردم
آها خو مطلب کلم زیاد سودا میشه بیرار یا ناچوس خوب موره خو زی پاپا دی گلگپه یا خو اول روز ناچوس پاپڑ میوردی یال بس کرکری مرکری آورد از نازیاد سیل شد نه خو بس کرکری که آوردی مردم زیاد سپورت کرد بس ما منزی آوردی دیگه آها خو تشکر بیرار بسیار زیاد خوش باشین سلام خب خدا برکت بده ان شاء الله ان شاء الله خود سای گل آماده پیش دلاور بای چه الاول یار جان جوره بخیر سلامت الحمدلله تو سنو بیرار شکر دعا شو خو شکر بیرار چیز تیار نین ماشاءالله بسیار یار یعنی برای دیگه مردم میگی اسپیشال والا خو اسپیشال میگی است پیش مارگتا است خو منت مارگتا هم است منت مارگتا دارم آن بس من میگی سه چیزا دارم تخم والا است پیشم یعنی کلان سایز میگی است ریزه سایز است کنور یار اینو شم داده خیلی اینو است خو بیرار چند دسته بیرار اینا امریزش 100 روپیه است تخم والاش 1.5 است کلان والاش 200 است آها خو بسیار خوب منت مارگتا گلاس چند است منت مارگتا مو که است گلاس 200 است 2.5 است خو فرق است دیگه منش فرق داره خالص می گلاس کم بیش ریزه که فرق داره آها خو اگو کی بای بگو فول اسپایسی دیگه بس آر کس کی بای که ناز دل چی بدش جورونو الکا بخای الکا جورنم تلخ بخای تلخ جورنم رقم کی اشتیا داره خو بسیار خوب بس بیرار گل مطلب شما تنا شاو مایروزه سودان نیاز بعدم بخیر اراده است اراده دارم که زو بعدم یک استال جور کنم یا یک دکان پیدا کنم برای خوب یک سیت اپ برابر مونو خلاص ان شاء الله آها خو بخیر خدا برکت بده ان شاء الله الهی امین تشکر بیرار گل خوش باشی ادرس خوبی ادرس موست د جنت گلی تیلون دکان مولا روی دوری علمدار فوت پوینت آها خو تشکر بیرار خوش باشی سلامت باشی دوستای گل آماده پیش ماما سلام علیکم سلام علیکم خوبین بخیر خوب هستین حال شما خوبه خیلی الحمدلله سلامتین تشکر که از اینجا آمدین از ما دیدن کردین خوش باشین دیگه این تا کارای ما چلده رایه شکر خدا دیگه خدا جانی جوری بده خو زبردست ماما تشکر چی دارین ماما چیپس دارم برگر داشتم نچلید اینجا چون دکان ما برگر روی داریم واسه نه بس خالی همین چیپس چوب بالا آها خو چندی است اینا چندی است 50 روپیه 100 روپیه خو بسیار خوب یک قسم چیپس است دیگه یک چیپس دیگه هم بوده که دیگه از خاطر سردی هوا دیگه نوردم آها خو صحیح خدا برکت بده ان شاء الله ماما تشکر سای گل آماده پیش یک ریزه بیرار چی الاول بیرار سلام علیکم ادر بای خوب سلام خوب بخیر الحمدلله چی داره بیرار ادر بیرار قلفی است دیگه از ما خو ماشاءالله قلفی اوردن دیگه چند والا است قلفی مو 50 والا نه یعنی 50 والا یعنی دو دن لاین 100 والا آها خو کلم زیاد سودا میشه ما 50 زیاد سودا میشه 50 زیاد سودا میشه خو مطلب امو چی میگه قلفی ملایی والا یا کویا والا یا چی والا است شرکت کویا والا ها خو 50 والا زیاد سودا میشه دیگه یا ولنه سال یا پیش هم زده بود نه ولنه سال خو چطور اکسپریانس شده ولنه سال خوب اکسپریانس دیگه مطلب تو غلطی کردین که دیگه سال نمونین دیگه دیگه اوتر زاتر غلطی هست دیگه بزو دیگه دورای نه دیگه آها بسیار خوب انسان همون یکی میگه از غلطی خیال میگیره بسیار خوب تشکر لاله خدا برکت بده ان شاء الله تشکر دوستای گل آماده پیش ماما کی از خودی ماما گوشتی ماما سلام علیکم و علیکم سلام ماما چی الاول جوری الحمدلله بخیر خیرتین برادر گل الحمدلله ماما سلامت باشین ماما چی دارین ما شیرچای سودا منی چای سیاه چای ساوس یعنی فرش گل است دیگه مندی است دیگه بلا جان شما دور دیگه یعنی مزید چیزا سودا منی دیگه کبی چند سودا این ماما شیرچای کبی 100 روپیه دیگه چای سیاه چای ساوس کستا 70 روپیه است خو 70 ای فرش گل چند است فرش گل کستا یعنی یک دانش کستا یعنی 100 روپیه دیگه خو 100 روپیه 100 روپیه خو مندیا چند است ماما مندیا یعنی 50 روپیه یعنی کستا منی دبی است 100 روپیه است یعنی رضایش کستا 50 است دیگه خو ایناش 50 ایناش 100 والا خیر کنی 50 100 است خو دوستای گلمو ترکیوش کردین ماما گفت چای میراوم شنج سه قسم چای و مندی و گل است ماما بسیار زیاد تشکر مهربانی شما آباد باشین با عزت باشین خدا شما را حفاظت کنه از بالای زمین و آسمان تشکر ماما گل خوش باشین دوستای گل آماده در پیش در جنت گلی
نام دکانشون چی بیرار؟ علمدار فود پوینت. سلام علیکم. سلام علیکم. خوب بخیر؟ بخیر هستیم. الحمدلله الحمدلله. بیرار چی دارین شما؟ ما اینجا سوپ داره، گلگپه داره، منتو داره، جوز داره، چیپس داره. دیگه سوپ است. سوپ دو قسم است. هم چیکنش است، بعضی ویجیتبلش است. آها خوب زبردست بسیار خوب. باز شما ماشاءالله دکان است دیگه، مطلب شما تنها شاوی جنت گلی نیه دیگه، زبادم است. نه. خوب دیگه تمام غید است دیگه. انت غید که ما خوب مطلب شما پورا سال والا ہے. نه. خوب باز شاوی جنت گلی صرف همین چیزا دارین یا نه از بعدم همین چیزای پورا است؟ همین چیزا است. بعد از جنت گلی همین چیزا است. بعد از مای روزه دیگه. خوب منتو مطلب یک قسم والا است یا نه منتو چیکن والا سوری قیمه والا یا پیاز والا فرق یا نه یک قسم؟ نه می یک قسمه. امی قیمه کت پیاز میکس موش از منتویمو. خوب دوستای گل ما پرسنلی شما ریکامند میکنم که ما از اینجا خودم خوردم منتویشه. بابی شما ریکامند کرده بود که ما مارد یک شو ترای کنم. بسیار می ترمزه میده دیگه. نام دکان شو علمدار فود پوینت گلی بابی وایده تاینا سری دکانی مولا. خوب دوستای گل دو ویزیت and thank you very good. خود دوستای گل آماده پیش داده کنا. سلام علیکم داده. و علیکم سلام. خوبین بخیرین؟ شکر شما خوبین؟ الحمدلله. داده چی دارین شما؟ ما کشمیری بنگلز است، نیلز است، دیگه موتا بنگل زیاد است، چوری موری مطلب است دیگه، مندیم است. آها خوب چی مطلب قیمت های از چی است داد؟ اینایش 12 سده، اینایش بله ریزگو والا کشمیری بنگلز است، باز اینایشی سیمپل والا کشمیری بنگلز است. اینا بله ترند بازیشی امو اصلی امو کی مطلب اوریجینال والایش نیه زو والا اینا است دیگه. ایشی ایندیان سیت والا اینایش باز نیلز است. خو نیلسا چند است؟ نیلسا 5 سده است. 500. آن. خو اینا پورا سیت 500 است یا جوری است؟ نه یک میشی 500 است. خو اینا 500 است. آن. خو باز دزی استال چی است؟ دزی است بله ریزگو کی است، پینس است، رینگ است، کیچن است، فون چارمز است، بریسلت، شیشه دیگه. اینی گجرا بریسلت کالی وایرال میشله فعلا. خوب بس دیگه کی است اینی بستی والا بریسلت نکلیس است دیگه. کستمایزم جور میتونین رنگ خواستین. خوب اینا چند است؟ اینا 700 روپیه. جوری خریدین 1100. خو دانه 700 جوری 1100. خو امو پیچ مو یک تازه نشان دادی؟ نه او دیگه از ما از خود ما علیزه زهرا 04. خو کارت مارد ندارین؟ نه. خو دوباره بگین؟ علیزه زهرا 04. اسپل کدا بگین؟ ALIZAYZAHRA 04. خو دوستای گل شما لازمی اینا را فالو کنید. دوستای گل آماده پیش رفیق دیگه که اینا خودی ریدری کاملا نمای مگر مثلا نیه. اینا داره فرش میکس فروت باز دومی دیگه که مطلب تمام در جنت گلی ازی چی میخوای که میلاو نمشه آش. باز دیگه اینا داره فروت چارت. باز من فروت چارت از نام مختلف قسم نامش چی میگه خورمایا اونپلیه باز اینا فروت چارت میلخته. باز آش ملاله قیمه والا یا نه ساده والا؟ ساده والا. خب مطلب از مای روزه بعد شما گفتین آن ماسپورت پیج دارم اور همیشه اویلیبل است. مطلب آنلاین اوردرس میتونم. خب فری هوم دیلیوری مونه. باز این کارت مستا. دوستای گل اینی کار از ناستا. صحیح. بیراری گل آش پلیت چند است؟ خو یه نه لیکایی است. خو صحیح. تشکر بیرار. اینا ادرس است پیج دکان مولا. هر کس که آش میخواد جنت گلی اینا آش داره. تhank you بیرار. تای گل آماده پیش دیگه است. سلام علیکم. و علیکم السلام. خوبین؟ اداره برار خوبین جان شما؟ الحمدلله. شما خوبین؟ شکر شما خوبین؟ الحمدلله. بیرار چی است پیشم؟ پیش از ما که است لیدیز شوز است دیگه. اینالی منیزی که است چپلی است سلیپر و منیزی که است جوتی است. خوب دیزاین است و خوب مناسب قیمت که است. خو چند میدین اینا؟ اینالی جوتیا که است اینا است 1500 است. بس اینی اردو چپلی فنسی که است 2600 است. بس اینی گل والا که دزو گل والا که است 2500 است. اینی نگ والا هم که است 2500 است. مختلف پرایسز دیگه. اینا که است مو باقاعده آردر میدی نه؟ اینا مو آردر میدی که است یک ماه پیش خاطر مای روزه مخصوص. یکی مطلب خوب چیز جور کنه نه؟ بسیار خوب چیز است. خوب خوب کوالیتی است. خوب مناسب قیمت است.
خب هیچ چیز انشالله شمرده جای میلاو نمیشه در قیمت دیگه. خب دوستای گلم تکشنید اینا پرسنلی خود چه آردر میده برای مایروزا برای شو جنت گلی که مطلب تا که خوب ریلکس تیار کنه برای ازنا و اینا برای شما دیلیور کنه. بسیار زیاد تشکر. جور باشید. جور باشید. دوستای گل آماده پیش دیگه استرال. سلام علیکم. علیکم سلام. خوبین بخیرین جان شمجور؟ الحمدلله بیار خوب بخیری؟ شکر الحمدلله. شکر. بیرار چی دارین؟ از مو اورنج جوسه دیگه چای مچکا یک انجا کافی مچکا. آها چای مچکا که کافی مچکا کو چند است بیرار اینا؟ اینا ریتایشی مناسب چایشی شرچایشی دا 1.5 سده کافیش 2 سده دیگه اورنج جوس هم مناسب است 1.5 سده. خو یک گلاس مطلب مو 1.5 سد والا هی تناسته. آن یک گلاس 1.5 سد والا است. خو دوستای گل کافی مچکا است پیشنا باز چای مچکا است اورنج جوس باز اینا انتظار شما که باین تست کنین لازمی و از چای کافی از نه انجوای کنین. تشکر بیرار. جور باش خوش باش. خود دوستای گل ما مادم بسیار رش بود رشکش کم شکر باز اینا مادم پیش دیگه استرال. سلام علیکم بیرار. و علیکم سلام. چه احوال خوبین بخیر؟ شکر شما چطورین خوبین؟ الحمدلله. بیرار چی دارین شما؟ ممکنی کچوری شات داریم. خب. فتوچاچ است. بس دیگه جوزی مالچا است. خب. بس دمنی فتوچاچ مو 12 آیتم مینداختی. جیسه سیو، چیکو، کیلا، استرابری، شیر کریم، بادام، پیستا، کاجو و غیره کوپره. امی تمام چیز میکس میشه بس فتوچاچ خوب مزدار مایه. آها خب. پلیت چند است بس؟ پلیتی 2.5 سده. پلیتی 2.5 روپیه. خب مطلب کم والا مثلا انا 2.5 سد استارت. فیکس ریت 2.5 سده. خب بس دیگه کچوری چاٹ چند والا؟ کچوری چاٹ 200 والا ہے این مو از پیش کفایت بای میدیم. آها خب پیش اصلا موساگل سکول. خب ماشاءالله. منیش بلبلی مینداختی. دیگه آلو مینداختی سلات بزی چکنی و غیره یا دیگه چاٹ مساله یا میرچ بزی رایتا و غیره. آها خب صحیح. بسیار خوب. باز کچوری چاٹ چند است؟ کچوری چاٹ دانه 200 است. کچوری چاٹ دانه 200 است. خب بازم تر مالچا 1.5 200 آن 1.5 سد 200 او بس دبره گلاش دیپند منه اسمال سایز 1.5 سد بس لارج سایز 200 آها خب صحیح. دوستای گلم تکشنیدین اینا بالکل استال چی برای من چوک است بالچون جبری داماد است استال از نه اینجا است. صحیح تشکر بیراری گل. خود دوستای گل مو مادی پالوی از نه کی استال است اینجا مادی. سلام علیکم بیرار. سلام علیکم. چه احوال؟ خوبین بخیر اینجا شجاره بخیر. الحمدلله. بیرار چی دارین شما؟ اینجا گلگپه است، چیپس است، آیس کریم است و پاپٹ کراری هم است. خب چندی است پلیتا؟ گلگپه پلیتی 200 روپیه، منیش 12 دانه مایا، آیس کریم سکوبی 70 روپیه، چیپس 200 روپیه. چیپس 200 است. خب کم والا مثلا 100 والا است منی ازی چاٹ والا आहे. خب چاٹ والا आहे. خب منی ازی چند فلیور دارین چاٹ والا؟ مختلف فلیور است. دکان پیش مو نزدیک است پرشون هر کدامش که خاص مو بخشش نه فست تایم میریم. خب ادوانتیج دکانه دیگه. نه. خب بسیار خوب. باز چیپس پلیت چند ای ساده چیپس؟ ای 100 روپیه. خب 100 روپیه استارت دیگه. خب می اسپیشال والایش است بس 200 او فعلا ختم شده. آها خب صحیح تشکر بیراری گل. سلامت باش. جور باش. دوستای گل ما مادام که مطلب رشکش کم باشه از همون ترکیوش مونین دیگه خدان چم. دوستای گل آماده یعنی پیشیری خاله. سلام علیکم. و علیکم سلام. خوبین بخیر؟ شکر الحمدلله. شما خوبین بخیر؟ سلامت باشین. شکر. ماما چی هست پیشون؟ از مو فعلا شیریخه. خو شیریخه. خو تنها شیریخه است. فعلا شیریخه چرا که جنت کلی دیگه موسمش صحیح نیه. خب از ما ان شاء الله سر میدانی ما مونږ تقریبا 20 سال زیاد دمی کار اختیم شیریخه از ما باز گیرگم ماشاءالله زیاد دارم چه از پنجابی چه از آذربایجان چه از افغانستان باز فعلا مشاوی مای روزه دیگه اینجا دوم باز ان شاء الله دوباره همونجا احتمال 100% که پس دمون هتل یک دکان شخصی باز کنم یک دمون هتل همونجا گفتگویی کنم. آها خب بخیر ان شاء الله خدا کامیاب کنه. پیش مو ساده شیریخه یا فالده والده و غیره والا مست؟ فالده والا فعلا شیریخه بس پیشاوری والا یا معجون والا نه؟ خب مغزیانه و مثلا فروت مریض چه خب گلاس چندی میدین ماما؟ گلاس 1.5 ساعت 2 ساعت.
خب 1.5 خب از دوستای گلم که شنیدین ماما گفت فعلا نسبت به جنت گلیه از این بعد بخیر گفت شنید کدوم که دمون هتل یا شخصی دکان بود خدا کامیاب کنه ماما زنده باشید در سر میدانی آنان مشکل همون جمع سه بند کردین نورا نه فعلا که هستم ما اونجا در یک دکان شریک بودم خب شریک بودین و بعد از 13 سال باز کد از ما سال ناجایزه میکرد دیگه باز باز جدا شدیم خب اینو الان اونجا یک دکان گفتگوی کردم یا او یا مون هتل ما رو گفته از بریم هم در مثلا در چیز آقیل رستوران بروری خب اون شما یک 4 نفر آمد اینجا ما رو گفت اگر میشه برادر که از ما بریم افوالا نمیشه خانه ده اینجا رفتم داشت مشکله نه صحیح میگین باز توقیر رو ما رو گفتم مثلا پیش منبری قنداره اینجا ما خلاصه زیاد گفته برکز مو کار خب باز می سر میدانی چرا که مجی گیرک زیاد بود من خب از احتمال دارن مجی دکان شخصی میریم یا دمون هتل مجی خب بخیر ان شاء الله چرا ما تقریبا در این کار پیر شدم دیگه من تقریبا 30 سال ما دمین زی کاریم خب ان شاء الله ما گرگ میره از زیاده صحیح خدا کامیاب کنه ماما دوستای گل سلامت باشید اینا بود شیرخ ولا موریال بخیر پیش دیگه سوال تشکر ماما زنده باشید سلامت خود دوستای گل اومده یال پیشی وقار بای کی نام سویت کن سلام علیکم وقار بای السلام علیکم حیدر بای خوبین شکر شما خوبین بخیرین جاشم جورا بخیر هستین شکر الحمدلله وقار بای چی دارین هر سال وری این دفعه باز که است سویت کورن ورده خالی سویت کورن ورده فیلال که است صرف که است سویت کورن است باز ان شاء الله از عید بعد این سال که است دیگه ما اپدیت کنی نو آیتمز که است منیزی که است باز میاد خب بخیر از عید بعد هم جایش میه دیگه بالکل امینجی خب دوستای گل اینا کوکو اکسپرس والا است که یک برانچ مین برانچ از ناست بالی لیو پلیلند این جوری نیه سونا گلدن بالکل دوستای گل همونطور که شنیدین وقار بای از عید بعد بخیر من سال اپدیت میره وقار بای گلاس چند است پیشی فیلال که است دو سایز است یک سمال است 200 و کلان است 3.5 خب باز دوستای گل همونطور که شنیدین منیو داره وقار بای چیکن چار باربیکیو بچر و غیره صحیح دوستای گل بس دو ویزیت وقار بای دیگه خدا کامیاب کنه تشکر دوستای گل آماده پیش دیگه استال که اینا استال بالکل روی داری استال وقار بای است خو سلام علیکم سلام علیکم چه اول بیرار بخیر جان شما جوره بخیرین الحمدلله شما خوبین بخیر شکر جور تیار شما خوب هستین شکر بیرار چی است پیشم یار بخشی از ما امینش که بلیس چار ما بخشی از زنا متر جولری اول چمچه است مختلف دیزاین است بلیس هر کدام چی بخیر ان شاء الله هر کس ویلوگ شمسیل کدامات ما بخشی سپیشل رعایت منی شرکت کس ویلوگ شما مطلب سکت نه و دیگه بغیر از بخشی سکت نکلس وغیره است بریسلت وغیره است مختلف خب بیرار ما مطلب عموما میشنوی که مو کی میگری مطلب مختلف جگہ اینا رنگش جلدی موره نه یار اینا پورا 100% ما میگم زست از पिछले 3-4 سال است ما میکارمونی 100% میگم که گسته که رنگ های زنانه موره اگر سه شد ما گفتهش دزی ما زیاتر امیر میگه که ما شما مورین دیگه ختم شده هر سال ان شاء الله جایز ما یه روی نشی بالای اعتزاز برار یعنی اینجا است روی یوتیوبیا اما ان شاء الله بخیر دیگه سال بای موسمونی و بغیر دیگه کسمانای مگر سیل منه از خانه سامان خراب بوده یا گوچشی خراب بوده یا چش ده واپس ما واپس هم کده اکسچنج کده رنگ مو بخشی کسمان تعاون کده خب بالکل دوستای گلم تک شنیدین نه از گارانتی والا حساب درو سامان میده اینا مطلب صرف سامان نم نه اینا بلکه نام خوم درو چیز مونه که بالکل موزی مدار سامان خواسته که مطلب اگر سامان خراب بوده پرایس است که هر کس افورد کنه تا نه جار پیسه دارا بای بگه او طرف زکه غریبان نه بای افورد کنه سن کده ولی هر چیز زیاد چیز 10 روپیه 20 روپیه فایده زیاد زنه اشته و زیاتر او تر غریب است که مای بخشل نه کنسیشن لازم سامي مو فاهمي کنه نه حالا مالی علاج کم صحیح نیست آدم مو فاهمه صحیح میگه دیل مونه قد کسرانه از اوتلوک سیل فهمیده میشه نه مو بلیز نه رعایت و غیره مونی خو خدا بسیار خوب خدا کامیاب کنه بیرار خدا برکت بده ان شاء الله که شما کدی غریب مدد بونین خدا ان شاء الله شما مدد بسیار زیاد تشکر بیرار تشکر چه اول سلام های گل اینا است استرالی کندوک والا که آماده بودی در غلط تایم شاید گیر کردی مگر دوستای گل یعنی لوکیشن از ناسته جنت گلی روی دروی دکان ماسای دیگه
साई गुल जन्नत गली में शुद्ध बन गया। जन्नत गली कम जल्दी बन शुद्ध